سلام خدمت بینندگان عزیز، امیدوارم که حال شما خوب باشه. توانستم از پیش دوستانم چند تا قرص درد بیارم و بریم بدیم به فاطمه، انشالله که دردش چندتر بشه و همونجوری که دکتر به ما گفت به بیمارستان و عکاسی نیاز هست. امیدوارم که من بتونم هرچه زودتر فاطمه رو ببرم بیمارستان، از دست او عکس برداری کنم. سلام زیران، حالت چطوره؟ خوبی خوشی؟ الحمدلله. فاطمه کجا؟ فاطمه از این 3 روز میره پیدا. فاطمه حالت چطوره؟ خوبی خوشی؟ یه قرصا رو بگیر. قرصا رو بگیر. داخلش نیست. پیش یکی از بچه ها قرض گرفتم، چند تاشو خوردم. خاطر درد. آره خواهش میکنم. بهتر نشدی هیچ؟ خیلی درد داری؟ خیلی درد دارم، اصلا انگشت من تکون میکنه. میتونم ببینم دستتو؟ بازش کنم؟ نه، بلند شو بیا جلو. اصلا این دست نمیتونم تکون انگشت تختی لیچی بیا بسترش. اوه عجب. اذیتی که نخواهی درد داری. جنازم اصلا بسن خشتینایی من نخوش انجام باشی تو خواب و دستت عیب نکنه، دستت خراب نرو میخوایتی نخواه ظالمه دستی رفت دستش خراب بود. غذایی چی نداری؟ چند روزه هیچی نبود. هیچ؟
گرده دیدی؟ Sen dersin TV çalışır. علی در میکنه دیدی؟ Dasta میکنه. ceviz ne kadar fena. بذاری زیرش حالا فندک بزن. Fındık bir zil. Ciğer. Ana bir sen. Helal. بیا پارچه بیا تو اینطوری سر اصلا من نگم بخواد میشه هوا جا قرصا رو میگه هر 8 ساعتی یه بار بخور. اگه درد زیاد داشتی هر 6 ساعتی یک. Bir daha. چیشه صدا دست چیشه در میکنه معنی سلام. تصمیم گرفتم برم سند بذارم آزادشون کنم ولی قبل از اینکه باید سند بذارم باید بفهمم اینجا کی شاکی بوده. خب یه لحظه اجازه بدید. میخوایم برین داخل. برین داخل. برین داخل. برین داخل.
نه تا طوری نی برو داخل. خدا خوش این منطقه کوهستانی قد بیان بچه بین بالا بین بالا بفرما بین بالا خب گفتید اینجا ابوالفضل شاکی بوده، یعنی تنها شاکیشون ابوالفضل بوده. بشین اینجا مثلا اینجا راه. فاطمه خودت بشین تا نه بشین. بشین اینجا خب یعنی اینجا تنها شاکی ابوالفضل بوده. ابوالفضل بله خب یه لحظه. بشینین راحت همه کی. بشین درست. بعد ابوالفضل کی بودن؟ ابوالفضل صاحب زمینی مانه خانم یه چند ماه پیش ما آواره و بیان رفتم این کوهل در بیابونجل آقا مهندس من دوست رفتم یه هونه نشستیم بعد صاحب زمینتون چه رفتی به آقای مهندس داشتن؟ سیتی بعد ما رفتیم داخل یه هونه آقای مهندس داوی ما ابوالفرز و مرور ابوالفرز جیروی ما دان آواره چی بود دوری قول نامه نوشتن که ابوالفرز کاری با من ناشته بود هر روزی من منه بسده اوست همی درای قول نامه نوشت آقای مهندس اوست جیروفتن دستن چه زنده هر چیز زنان و تاری هر چی خان کاری کنو یعنی برای اینکه ایشون هزانت شما رو بر عهده گرفته بودن، بله بله اینکه مزاحمت براتون ایجاد نکنن ایشون رو دستگیر کردن. بله بله خب بعد شما اصلا از ایشون شاکی نبودین؟ نه فقط جریان همین بوده؟ همین فقط یعنی به خاطر اینکه شما پول زمین رو نریخته بودین این بله، اتفاق بله. افتاد. خواست بیا یعنی که مچه مکنه زن بس گوشیش هم فرود متیش فرود خواست که مچه ما کنه ندید گوشیش هم فرود خانم چیزی خیلی منویسی نه بنویسی خب زینا او بیاسی خانم بعد اینجا دیگه ابوالفضل داداشی چیزی نداره؟ چرا یعنی شما اصلا هیچ مقداری از پول زمین نریخته بودین؟ یه چمشه یه خورده شه یعنی ده دیگه قسط هم نی بود چه رتی میشه خود ابوالفضل زمین رو به شما داد؟ خود رولا جوجه پوش رولا داشت امیر محمد هم داشت ابوالفضل هم داشت دو تا جو هم داره 5 تا جوه ولی این منطقه ایرو چی خمون داره من زندگی کنیم ایرو مال ابوالفضل انده زمین تا او دومن اینجا مال ابوالفضل بعد پایین ترش مال روحلاست؟ بله بعد چرا روحلا زمین خودش رو بهتون نداد؟ نه اصلا نه تو این زمینه به صورت قسطی این زمینه به صورت قسطی داغه ما بعد رولا ما ایتونه قولنامه نوشت آقای زمین کلا مالی مانه رولا رو به کلا نابیسته جولش رولا خشن کلا نابیسته جولش بعد ابوالفضل هر چه روزی هرسی پیش زنی یعنی این من الان توی این پرونده بنویسم که به دلیل اینکه این زمین شریکی بوده با برادراش ها. بعد ایشون اومدن زمین رو به شما قسطی دادن ابوالفضل اومده میگه که من زمینم رو میخوام. ها دست زن نکنه خانم چی مساعد کنه چی ها میکنه دست زن نکنه خواهش میکنم انجام وظیفه است. خب یعنی دیگه روح الله هیچ شکایتی از آقای مهندس نداشتن؟ نه ما خموش کار رولا نچردیم رولا اصلا کلا نوستد جولیش اصلا خشو یا اختلاف مشکلی داشتن این زمین ما الچی گیری زمین منه اسی ما من ساختمون تی راست شدیم نه استار تا جوش من امیر محمد انجوشه ابوالفرز انجوشه دو تا جوان بعد داره فقط ابوالفضل با شما مشکل داره؟ ها فقط ابوالفرز که این ناحیه مال منه این چون راست شده مال ابوالفرز بله درست. یعنی ابوالفضل میگفته که اگه شما اینجا نبودین پایین تر بودین باهاتون مشکلی ها نداشت. اصلا کارمون داشت که رولا زمینش دومه خب الان شما شکایت رولا رو کردین؟ ما آقای مهندس شکایت چه ولی نیستش اصلا یه جان نیستش رولا بکنه می جوه شخصشون در به در بدین شجرده شما اصلا نگران نباشین من آقای مهندس رو آزاد میکنم شما ازدواج میکنین ولی باید حتما پول زمین رو بریزین نه خانم چی به دلیل اینکه زمین و شریک بودن یعنی مقصر اصلی ابوالفضل نیست. نه رولا رولا مقصر. ها. اینجا یه برگه دیگه داشتم.
بعد دستتون به چه دلیل شکسته؟ دست من خانم وکیلی من رفتم بالا خواستم یه دو هیمه بیام سر بود میزنیم رو جید دست میشکست یه بله. پیای اومد چوب بست از همچنین سهم بندی شد. من تمام چیزایی که گفتین رو نوشتم، یعنی همه چی فقط همین بود؟ بله خانم. دلیل دیگه ای نداشتن؟ نه هیچ دلیلی نه از اون بسه. چند تا برادرتون زمین شریک بودن؟ ولی آقا قول خشم 5 تا. دو تاش فعلا نام اسلام ولی ایجا چه ایماد تو راستی مال ابوالفضل. یعنی اونا اصلا خبر ندارن شما اومدین اینجا؟ اونو امیر محمد دونه و رولا با ابوالفضل ولی او دو تا دونه نونو دونه یا نام. بله درست. جنا اورد. امیر محمد اصلا با شما مشکلی نداشت؟ امیر محمد اما همین رو وسیله مونه تصدق اومد وسیله مونه گفت برای ندار ولی زیاد غیر مال ابوالفضل ایر باری ابوالفضل. بله یعنی ایشون اومده بودن حق داداششون بگیرن. ایر باری ابوالفضل. ای 180 متری چی ما سیمه مال باری ابوالفضل. من بودم این سنده رو بزنم. حکمش بکنم. این زیاده. کمترشون کن. بله. این پرونده آقای مهندس انتنا یا اونجا چی هستن؟ نه اینو مال 3 نفره. به همین دلیل داشتن برگار میگشتن. چون خواستم پرونده آقای مهندس رو پیدا کنم. خدا خیر خواهش میکنم شما هم نمیخواد نگران باشین. آقای مهندسی رو آزاد میکنم ولی باید پول زمین رو حتما بریزیم. من ایشون فقط با سند میتونم آزاد کنم. دست در نکنه خدا خیرت. از اون بسته گوشیشه همه تیشه فروسی ما خواست یعنی ما نزاد دو خوش و بس داخل سه همه وکیلی اوز خودم دست شما دامه توی راست کنم باش. شما دیگه قرار بود باشون ازدواج کنید؟ قرار ببینم یک تا روسی کنیم ولی خب نداشت برادرتون رضایت دادن؟ ها کار نداشتن به طوری نیم نگران نباشین بهشون میرسیم. دکتر نرفتن؟ الان خواهم وکیل داخل زشت بذار بعدا میذاش داخل. بلی مثلا آره. خیلی هم گرم میشه هوا گرمه بعدا هم میشه گذاشت. برای دستتون هم دکتر نرفتی؟ نه هزینه بیل نباشتم یه حوصله قفل تازه بودم میخوایی یه چیشه بمون کن؟ داداشتون کمکتون نمیکنه؟ نه هیچی نمیرسم بس یه هونه به طرفی داشت زینش تلیاق دا نمیریه شده باید بزن بیریش
همه چی راست که خانم چی گناه داره خطی بینی بله من آقا چی من میتونم یه چیز پرونده ها رو ببینم؟ ماشی چی دی؟ بفرم. نمیخورم. میخواد سی خانم و چی بکن بسای آشنایی تیم بیه که نتی هوا خواهد کنم و مهندس کن آزادش من امروز میرم براشون سند رو میذارم آزادشون میکنم ولی سعی کنید پول زمین رو بریزید و اینکه ابوالفضل رو رضایتش رو جلب کنید. خانم چیزی نبود. هیچی نبودی همین گندم هم یه با نصفش این خمه بازم اومده یک دور اومه هم بیره دیگه اینی که لرک زمین نصفش این خمه نصفش شرقی نگندم یه دست هفتم اولاد این مهندسم من محل ناگه میخوام باید برمش تا به پیل ببینم پیل میخوام فقط پیل میخوام یعنی قبول نمی‌کنن قسطی این اگه فقط پیل میخوام قسطی هم یه طرف حساب قسطی رولاه. رولا کلاهبرداری کرده از برادراش، اومده این من زمین رو اینو میگم. کلن. یعنی پولی که به روح الله میدین نه ما الان پولی به رولا ندادیم، ما هرچی پول بوده دادیم به ابوالفضل. ابوالفضل هم میگه پولمو یه جا میخوام، قسطی هم اصلا سر در نمیارم از این کار. ما تو این قولنامه اینو نوشتیم. یعنی حالا الان شما به روح الله پول نمیدین روح الله مشکلی نداره رولا نیست. ابوالفضل شکایت رولا رو هم کرده. شما میتونید تو دفاعیتون یه جوری تنظیم کنین که مثلا اینا از هم کلاهبرداری کردن، این وسط ما قربانی شدیم. یعنی دعوای خانوادگی اونا هیچ ربطی به فاطمه نداره. بله یعنی الان شما هر مقدار پولی که با روح الله قسط بندی کرده بودین دادین به ابوالفضل دادیم به ابوالفضل. حتی مهندس بنده خدا هم موبایلشو فروخت، پول ابوالفضل رو یه قسطشو پرداخت کرد. فاطمه هم تو این چند روزه همش کارگری کرد و برزگری کرد و کشاورزی کرد و جیران هم کمک دستش بود. ما حتی خودم هم تونستم یه چند پول به ابوالفضل بدم، ولی خب ابوالفضل اصلا متوجه نمیشه و میگه همه پولو میخوام. پولش هم خیلی سنگینه. بله درست اینجوری نیست که مثلا ما بتونیم یه جا پرداخت کنیم. اینا توی دعوای خانوادگی بین خودشون گیر کردن، دیگه این ابوالفضل کم آورده. قانون، ما کار قانونی انجام دادیم. ما رفتیم میخواد داخل. از این روش تلافیش سر روح الله در بیارید آره ما میدونی ما کارمون کاملا قانونیه. تو سندم اگر الان بخونید سند اینجا ما رفتیم املاکی و تو املاکی همه چیزو قرارداد و ثبت کردیم. این حرف هم مال خیلی وقت پیشه. فاطمه نه 6 ماه میشه. 6 7 ماه میشه. همه چیز ثبته. یعنی داخل دفتر اسناد رسمی هم همه چیز ما ثبت. فقط ابوالفضل دستش جای بند نیست، اومده گیر داده به ما و همش داره این خانم اذیت. پیدی خواهم فقط دیگه پیدی اگه من هیچی خواهی نیبود فقط پیدی خواهم من خیلی فقط دیگه پیدی یعنی شما نمیتونید برین جای کار کنین به صورت قسطی بهش بدین قبول نمیکنه خیلی رفتم خانه چی رن می تمیزکاری رن جناتی رن بافه چشی رن پیلش به ضربه نمیخوره خدا بهتر خبر داد بله این پولاشو جمع میکنه ولی خب به اون قسطی هم که میخواد نمیرسه، ولی خب هی داره پول میده به ابوالفضل. پول ابوالفضل رو داره میده کم کم، ولی خب اون قانون مداری اصلا یعنی حالیش این نیست. حرفایی که شما به ابوالفضل پول دادین پول زمین نشده نه هنوز نشد. نمیش. اصلا یعنی نزدیکی ما یه سری دو سری بیشتر قسط نمیش آقا اپراتور یه سری خودم کار کردم که پیجلی بردارم یه سری آقا اپراتور دا گوشی آقای مهندس فروخت همین الان پیل زمین خیلی بود
آن داخل قولنامه چندی نوشته شه ولی به صورت قسطی نوشته شه چی ما مای 40 میلیون بیمش مای 40 میلیون 50 میلیون بیمش ولی ما اصلا بیرون و هیچ جا بر نمیخوره نیتریم بیمش بلند شو بشین اونجا. نه تهران چند آب میدی به این درخت ها؟ خواهی دست چشاتو بپوش. ممنونم که به فکر طبیعتی.
باید برم تو باید برم حتما خلاص صار زوری يا سينوني خلي باشی بيغي باید برم راهم از اینجا خیلی دوره توی راستی نمی‌فهمم نرم دستت در لعنك برا بالسلامة ممنون خانم وکیل. مرسی. سيهم ملان بخافي ماي میخوای یکم اون داخل رو مرتب کنی؟ دو تا سطل نداری با هم بری؟ از اونجا میتونی ورداری. اون آفتابه رو پر کن. اوش خالی کو تا بیا بالا همچنین اوش خالی کو نه بالا فاطمه یکم آب بریز اینجا رو این. زیران تو همین داخل رو مرتب کن. با اون بریز با آفتابه. آفرین. یکم آبم بزن اینجا. مراقب باش دستتو زیاد تکون ندی. صبر کن. زیران اون قفل رو بردار. تخته باشی زیاد تکون می‌خوره زیران اون قفل رو بردار. یعنی اینجا تعمیر داد تیله تن کسته بود اونجا اون مرغ تن بردار. زیران که نداد زن خوشم کاری کنی دالوی کاری درد کنی اصلا مسیش خوب آه فاطمه یکم به پشت در خون کنه رو این خاکا. زیران بیا اول این مرغ تو بنداز داخل. آه زود باید چسبونی از همونجا بزن. شوشیلی ای پاما بنام بیا شوشیلی
بهتر نشدی اصلا؟ خیلی درد دارم. خیلی درد. گوشتی که خوردی هم بهتر نه اصلا خاطر نداره. امور خود نه پشت در بیا داخل میشه تاثیر هست. What? Ready to in the stuff? Mesela size tamam ne yapar? Yapar این خیلی زیره. ما سیمان چی نیستن سیمانش نی. سیمان بشون. چه درست بخوای. چی؟ سیمان چی نیم دومره بخورنش دومره کردم نمیخواین نفرد چرا؟ ولی تو خیلی راحت میچشتی زفار. چیزیش میچ. میخواستم نفرد چیز این چیز زفار هم. کثیفی بود. کاری با من نداری؟ هبره؟ بله. تا چه؟ ممنون. مراقب خودتون باشین. خدا نگهدارتون. خدا با هم را تا چه بخوری؟ ممنون. خدا نگهدار. خدا با هم را.